سلام، چطورین؟ چه خبرها؟ امیدوارم که حالتون خوب باشه. الان که دارم این ویدیو رو ضبط میکنم داریم به آخرای سال 2024 نزدیک میشیم و وارد 2025 میشیم. گفتم بیام این ویدیو رو براتون ضبط کنم، بگم که توی این یک سال چطور برا ما گذشت، چه چالشایی داشتیم، چیکارا کردیم، به کدوم هدف رسیدیم، به کدوم هدف رو شکست خوردیم، کجاها رو اشتباه کردیم، چه کارهایی باید میکردیم یا نکردیم. خلاصه بیام در مورد این مسائل باتون حرف بزنم. به نظرم این بهترین فرصته. چرا؟ چون الان که وارد 2025 میشیم من دوباره شروع میکنم به برنامه ریزی و هدف گذاری. گفتم خوب میشه که بیام این ویدیو رو ضبط کنم و این سال 2024 رو با شماها یه مروری بکنم. پس بزن بریم. اول قبل از اینکه شروع کنم به حرف زدن خریدا رو بهتون نشون بدم. من پنیرها رو معمولا این شکلی میخرم، باز میخرم، بسته‌ای نمیخرم. این الان پنیر ازین اوزله، پنیر گاوه. چقدر وزنش؟ 152 گرمه، شده 54 لیر، کیلویی 360 لیره. این چیه؟ این ازمیر طلومه، یعنی پنیر خود ازمیر. این یکم سفت‌تر از اینه، 212 گرمه که قیمتش شده 163 لیر، کیلویی 295 لیر. خب این پنیرها یکم گرونتره ولی خب با کیفیت تره، مواد نگهدارنده نداره. من که مزه شور و محلی دوست دارم معمولا اینا رو میخریم. بعد اینجا چی خریدم؟ این ماست سزمه است یا همون ماست چکیده خودمون، اما دیگه خیلی چکیده است. ترکان با اینا معمولا مزه درست میکنن، مثلا هم فلفل خشک باش قاطی میکنن یا مثلا یه سری ترکیبا باش قاطی میکنن به عنوان مزه. ما اینو میخریم با چیپس میخوریم. این چقدر؟ این الان کیلویی 124 تقریبا 466 گرمه که شده 58 لیر. 4 کیلو هم شیر خریدم. نمیدونم کیلویی چقدر، یادم نمیاد، اما باید کیلویی 30 خورده ای باشه. اینا همه با هم شد 298 لیر. از کارفور باگت خریدم. از این هاتداگا خریدم. اینا هاتداگای دودی خیلی خوشمزه است، اگه ترکیه‌اید حتما بخرید. میخوام هاتداگ درست کنم الان همینجوری که دارم ویدیو ضبط میکنم. اینم که پنیر خود کارفوره. من زیاد پنیر خامه و اینا دوست ندارم، اما خب میخورم، واسه تنوع خوبه. کارفور جدیداً محصولات خودش رو داره میزنه که هم ماستش هم پنیرش خیلی با کیفیته. برم اینا رو جمع جور کنم و بیام هم هاتداگ رو شروع کنم، همین که با هم بحثمون رو شروع کنیم. اواخر سال 2023 ما کلن توی سری چالشا بودیم. در واقع اواخر 23 بود که ما متاسفانه ازمون کلاهبرداری شد، پولمون رو از دست دادیم. اگه ویدیوشو ندیدید برید حتما ویدیوشو ببینید، بعد نیست حالا ببینید داستان از چه قراره. بعد یه سری چالش‌ها اینطوری داشتیم که وارد 2024 شدیم. امسال یعنی 2024 اولین سالی بود که من اصولی نشستم برنامه ریزی کردم. یعنی حتی من ویدیوهاشم درست کردم که چطوری برنامه ریزی کردم. یعنی اومدم هدفم رو تعیین کردم، بعد مثلا اومدم این هدف‌ها رو تبدیل کردم به هدف‌های کوچیک‌تر و اینا. حالا برید لینک ویدیوها رو میذارم اگه دوست داشتید برید ببینید. اومدم برنامه ریزی کردم، هدف گذاری کردم. دیگه خیلی کلافه شده بودم سر یه سری داستانا، چون دقیقاً اول 2024 بود که اجازه کار من متاسفانه ریجکت شد و من یه جورایی به بنبست خورده بودم. اصلا خیلی شرایط سختی بود. یعنی فکر کنم واقعا کسی که فقط توی این مسیر رو طی کرده باشه متوجه میشه که من چی میگم، چه استرسی کشیدم سر اون قضیه اجازه کار. اینو بذارم روی گاز. آره داشتم میگفتم که اجازه کار من چیز شد، ریجکت شد
بعد ریجکت شد چجوری بود که وسط مدرسه بود، اینکه من میخواستم از اونجا در بیام ریسکی بود، چون خب وسط مدرسه بود که من دیگه دورم نمیتونستم برم توی مدرسه دیگه کار کنم اصلا، یعنی میتونستم چون من خودم توی مدرسه هم رفتم کار کرده بودم، وسط مدرسه بود که رفتم. ولی خب اون لحظه که آدم این اتفاق براش میفته انقدر ذهنش درگیره که چیکار کنم کلا خب بالاخره یه تصمیم میگیره یه کاری میکنه دیگه. خلاصه سال اینجوری شروع شد که من افتاده بودم توی دغدغه این اجازه کار رو چجوری اجازه بگیرم، چرا ریجکت شده، دوباره اقدام کنم و اینا. حالا داستان اینجا بود که زمانی که من ریجکت شدم دوباره اینا نمیتونستن بر من اقدام کنن، به خاطر اینکه واسه اینکه اجازه کار اقدام بشه شما باید حداقل 6 ماه اقامت داشته باشید و من 4 ماه از اقامتم مونده بود و اینا، این قضیه هم بود. خلاصه 2024 اینجوری شد دیگه. خلاصه درگیر اجازه کار و مسائل بود به کنار، ولی خدا رو شکر آخر 2023 اجازه کار آرمین اوکی شده بود، یعنی اون یه ذره از اون بابتا خیالم راحت بودش. بعد دیگه خلاصه هیچی، شروع کردم واسه 2024 برنامه‌ریزی کردم که هدف اصلی من واسه 2024 شدش گرفتن اجازه کار. این از این. بعد دوباره چی شد؟ دوباره گفتیم اوکی پس حالا این نشده، یعنی حالا فعلا پروسش به این مشکل خورده. گفتیم چون آرمین اجازه کار داشت گفتیم که بیایم برای ویزای شینگن اقدام کنیم. افتادیم تو پروسه اقدام کردن واسه ویزای شینگن و به این زنگ بزن پیگیری کن و فلان و اینا. حدوداً یه چیزی حدود 2 ماه ما درگیرش بودیم که از زمانی که مدارک جمع کن و یه کسی پیدا کن که معتبر باشه و اینا، که دیگه بعد از 2 ماه وقت گذاشتن و هزینه کردن دوباره ویزای شینگن ما ریجکت شد. اینم از ضد حال دومی که ما با شروع 2024 خوردیم، یعنی حدوداً تقریبا آخرای مارچ بودش، یعنی جنوری فوریه آخرای مارچ بودش و اینا که این داستان شد. ویزای شینگن گرفتن نشد هدف اصلی من، چون من برای همه اینا باید اول از همه اجازه کار میگرفتم. بعد از اون گفتم اوکی حالا که اجازه کار اینطوری شده فعلا من باید صبر کنم که اقامتمو بگیرم مجدد. 4 ماه بعد واسه اقامت اقدام میکردم. بعد از اون طرف باید شینگنم که اینطوری شده بود گفتم آقا بیام دانشجو بشم، ببینم آقا من چجوری میتونم دانشجو بشم. افتاد دو مغزمون که پیگیر این بشم، ولی میخواستم دانشگاه دولتی بشم. دانشگاه آزاد که میتونستم پول بدم دانشجو بشم، مشکلی نداشتم. یه لحظه اینو بذارم تو فر. هات داگو گذاشتم تو فر. این هات داگا دودی خیلی خوشمزه است، میذارم یک کم برشته بشه، لازم نیست زیاد بپز. پنیر پیتزا گذاشتم آب بشه. الان میخوام سس هات داگو درست کنم. نیاز به خیارشور دارم و سس مایونز، چیپس هم که داریم، بریم درست کنیم. خلاصه شروع کردم به تحقیق و جستجو در مورد اینکه من چطوری میتونم دانشگاه دولتی قبول بشم واسه ارشد. اول شروع کردم به پیام دادم تو این گروه ها. اولا که خدا رو شکر هیچ وقت هیچ کس پیدا نمیشه که 4 تا سوال تو رو جواب بده. بودن 1-2 تا، ولی خب اونا آزاد بودن، به کار من نمیان. یعنی من اصلا نمیدونستم اصلا باید چی کار کنم، امتحان بدم ندم اینا. شروع کردم به زنگ زدن به دانشگاه. 2 تا دانشگاه ذهنم بود، یه دونه ایگه یونیورسیتی، یه دونم دوکوزیرو. بعد همینجور که هی پیگیری میکردم، هی سایت میخوندم، هی زنگ میزدم، هی از دوستام خواهش میکردم که کمک کنن زنگ بزنن، چون اونام نمیدونستن که چیه و اینا، واسه خارجی نمیدونستن چطوری. با 1000 جور و زنگ و فلان و اینا فهمیدم که شانسی که آوردم دقیقاً 1 هفته قبل از امتحان بود داشتم پیگیری میکردم. یعنی اگه از اون تایم میگذشت من از دست میدادم همه چی. و یه بار من توی اجاق، یعنی توی جنوری
همون اول سال 2024 رفتم دانشگاه حضوری پرسیدم که واسه ثبت نام و اینا. اون موقع به من گفتن مثلا فلان ماه بیا، یعنی مثلا اواخر فروردین و اوایل خرداد اینا. حدودی تو ذهنم بود، هی مثلا اون تایما که شده بود چک می‌کردم ببینم چی به چیه و اینا. بعد دیگه هی زنگ و فلان و اینا فهمیدم باید برم امتحان زبان بدم. هم دوکوزیلو رو ثبت نام کردم، هم اگه یونیورسیتی رو ثبت نام کردم اینا. با این حال هنوزم گنگ بودم که چی به چی و اینا. بعد دیگه ثبت نام کردم و اینا. خلاصه رفتم امتحان دادم، اگه یونیورسیتی رو امتحان دادم. زمانی که امتحان دادم افتاد به تایم این که باید انتخاب رشته می‌کردم که اصلا نمیدونستم چی به چیه. فهمیدم که اوکی الان امتحان رو دادم ولی اون تعداد خارجی که میگیره خیلی کمه. بعد من نمیتونم که هر رشته‌ای رو برم ثبت نام کنم. بعد رشته‌ای میرفتم که میخورد به، یعنی مربوط بود به رشته خودم که اینداستریال بود، اونم ترکی میخواست و باید من مدرک ترکی هم ارائه میدادم. خلاصه من اصلا اون شانس رو از دست دادم، نمیتونستم. بعد برای خارجی ها واسه ارشد امتحان آلس هم میخواست واسه بعضی رشته ها که اصلا من آلس رو از دست داده بودم، کلا هیچی، اصلا ناامید شدم، هیچ گذشت. اینم به بنبست خورد. رسید به امتحان دوکوزیلو رفتم امتحان زبانش رو دادم، شد تایم انتخاب واحد. خب خدا رو شکر بعد از اینا که میگم یک عالمه زمان برد تا هی هر روز زنگ میزدم دیگه، منو میشناختن، زنگ میزدم میرفتم اینا تا فهمیدم چی به چیه و اینا. چون واقعا نمیخواستم به کسی پول بدم برام کارو انجام بده و اینا، میخواستم که خودم انجامش بدم. بعد دیگه خلاصه هیچی، رفتم امتحانش رو دادم و اینا. رسید تایم انتخاب واحد و انتخاب رشته. هر چی تونستم انتخاب رشته و انتخاب واحد کردم، یعنی اون چیزی که به من میخورد. بعد زمانی که انتخاب رشته میکنیم، به خاطر اینکه مثلا اگه میخوای ارشد و مثلا مهندسی صنایع میزدم، باید توی دانشکده صنایع مثلا وبسایت دانشکده مهندسی باید میرفتم انتخاب رشته میکردم. یا مثلا اگه میخواستم مدیریت کنم باید وبسایت دانشکده، یعنی اصلا یه داستانی داره. بعد هر کدوم اینا مدارک متفاوت ازت میخوان. خلاصه من انتخاب واحد کردم و فلان و اینا، منتظر شدم که جواب بیاد. روزی که انتخاب واحد کردم 2 روز بعدش به من ایمیل اومد که تو رد شدی. خب چرا رد شدم؟ به خاطر اینکه باید ترجمه ترکی پاسپورت رو هم میذاشتم، ترجمه ترکی پاسپورت رو نذاشته بودم. خب توی اون قسمت مدارک دانشکده مدیریت زده بود که باید ترجمه پاسپورت رو بزنید، ولی خب من بی‌دقتی کرده بودم، ندیده بودم دیگه، رد شده بودم دیگه، هیچی دیگه، اینم از دست داده بودم و اینا. فقط امیدم دانشکده مهندسی بود برای ارشد صنایع که اونم اصلا دیگه امید نداشتم، از خیرش گذشتم و اینا دیگه. اینا که گذشت دیگه افتاد توی تابستون. من همون روزی که رفتم امتحان بدم برای دوکوزیلول، یعنی تابستون نبود، هنوز مدارس بود و اینا، یه دونه مدرسه که CV فرستاده بودم به من زنگ زد که بیا واسه مصاحبه. که انقدر خوشحال بودم که به من زنگ زده اونا، چون یه جورایی مطمئن بودم که اونجا میتونه برای من اجازه کار بگیره و مثلا انگار شانس در خونمو زده بود که خود دیگه مثلا تجربه داشتم، CVم خوب بود و فلان و اینا. دقیقاً همون روزی که رفته بودم امتحان دانشگاه بدم دیگه دیگه زنگ زد واسه مصاحبه و اینا. خیلی خوشحال بودم. بعد از اون همه داستانا بالاخره 2024 روی خوشش رو به من نشون داد. رفتم اینترویو، اونام اوکی و قرارداد بستم و همه چی خیلی اوکی و گفتن اجازه کارم میگیرن، هیچ مشکلی نداره. گفتم به من اعلام میکنن که مدارکمو ببرم خلاصه و اینا، که اون اصلا دیگه حل شد، هیچی دیگه گذشت دیگه. از اون به بعد منم همچنان هدفامو دنبال میکردم، یعنی اون دفتریو که داشتم، برنامه ریزیایی که کرده بودم و انجام میدادم. افتاد تو تابستون، حالا من واسه اینکه مدارک تحویل بدم واسه اجازه کار و اینا، به من گفتن باید امتحان بدم. افتادم واسه یه درس خوندن و امتحان دادن، یعنی درس خوندن واسه اینکه امتحان PT بدم و اینا. اصلا اون روزا انقدر روزای سختی بود، انقدر فشار روم بود، هر دوتامون استرس داشتیم که حالا چی بشه چی نشه، حالا امتحان قبول بشم. اصلا اوکی قبولم شدم، اگه دادم همین کارا کردم باز نگرفتن چی، چون
یه دوبار این تجربه بد رو داشتم دیگه اصلا ترسیده بودم. خلاصه دیگه گفتیم آقا چاره ای نداریم دیگه یعنی این کاریه که باید انجام بدیم و انجام بدیم، حالا ما تلاشمون رو میکنیم، شد نشدم که دیگه هیچی دیگه نشستم به درس خوندن. هر روز صبح پا میشدم، یه سری از این وبسایت ها بسته آموزشی خریدم اونه، چون تا حالا مثلا امتحان نداده بودم، نمیدونستم چیه و اینا. خلاصه رسیدم که امتحان بدم، اومدم امتحان ثبت نام کنم. ازمیر امتحانو برداشته بود، فقط یعنی شانس رو ببینا، همیشه ازمیر برگزار میشد این امتحان، هیچی دیگه. ما مجبور شدیم واسه یه امتحان کلی هزینه کردیم که یه روزه پاشیم بریم استانبول امتحان بدیم. با اون همه استرس و فشار و اینا مجبور شدیم رفتیم استانبول امتحان بدیم. توی اون تایمم من درگیر اقامت گرفتنم بودم، یعنی هم باید اقامتمو فکرم پیشش بود انجام میدادم، هم باید از طرفی واسه امتحان داشتم میخوندم و میرفتم استانبول. اصلا یه داستانایی بود دیگه که خلاصه این دفعه شانس آوردم، اقامتو میخواستم بگیرم، به آدم خوب خوردم، کارامو همون یه روزه انجام داد. ناقصی داشتم ولی رفتم سریع انجام دادم، اوکی شد. رفتم استانبول امتحان دادم، هیچی دیگه، امتحان خوب شد. توی همین تایم یکی از دوستان به من پیام داد که فروزان رفتی سایتو چک کنی دانشگاه قبول شدی. گفتم ای مگه میشه؟ اونا که به من ایمیل زدن گفتن قبول نشدی، زنگم زدم گفتن قبول نشدی، چطوری میشه قبول شده باشم؟ رفتم نگاه کردم که بله من دقیقاً از رشته‌هایی که فرستاده بودم 3 تا رشته قبول شده بودم، 2 تاش ترکی بود، یکیش انگلیسی بود که الان همینو که دارم میخونم اقتصاد انگلیسی. اصلا باورم نمیشد و انقدر خوشحال بودم چون خیلی تلاش کرده بودم براش، خیلی واقعا زحمت کشیده بودم، اصلا فکر نمی‌کردم که قبول شم. که بعد گفتن که اون رئیس اصلی گفتن به خاطر یه دونه ترجمه پاسپورت مثلا رد نکنید و اینا، چون ظاهرا من تنها نبودم، چند نفر دیگه هم بودن که این اشتباه رو کرده بودن. دقیقاً بعد از اون که قبول شد دیگه من از استانبول امتحان داده بودم، رفته بودم دانشگاه ثبت نام کرده بودم، مدارک اجازه کار رو تحویل داده بودم، یعنی خدا رو شکر دیگه همه چی داشت میافتاد رو روال. بعد دیگه یعنی در عین ناباوری که دانشگاه قبول شده بودم و اینا، قرار دادم با اون مدرسه بسته بودم. تو همین منوالا که دیگه همه چی خیلی خوب بود و فلان و اینا، یه خبر دیگه که برای خود من خیلی خوب بود این بود که من یعنی یوتیوب ما تو همون تایم دقیقاً مانیتایز شد، ما به درآمد رسیدیم. یعنی بعد از اون همه چالش و چند ماه سختی و خدا میدونه که اون تابستون چطور به ما گذشت، ما دیگه هی داشتیم جواب تلاشامون رو میگرفتیم دیگه. خدا رو شکر که اجازه کار من اومد. درگیر حتی استرس اجازه کار آرمین داشتیم چون تو سال جدید باید تمدید میشد، اونم خدا رو شکر 2 سال تایید شد. یعنی خدا رو شکر هدفایی که واسه 2024 برنامه ریزی کرده بودم، به جز 1-2 تاش که مثلا حالا ویزای شینگن بود باید اجازه کار رو زودتر میگرفتم، نشد بگیرم و اینا، خلاصه تونستیم، هم اقامتم رو گرفتیم، هم آرمین اجازه کارش 2 سال تونست گرفت، هم اجازه کار من اوکی شد، هم دانشگاه قبول شدم، هم یوتیوبم مانیتایز شد. برام خیلی خوب بود برای جفتمون. برام خیلی مهمه که مثلا امسالم با سال پیشم تغییر کنه، حتی چه میدونم حتی یه چیز کوچیکی که میخوام بخرم، مثلا برام مهمه که امسال اگه موبایلم مثلا چه میدونم سامسونگه، سال دیگه بتونم مثلا اپل بگیرم. حالا هر کی هدفش فرق میکنه دیگه، یا مثلا اگه الان امسال 2 تاش تیشرت گرفتم، سال دیگه درآمدم رو یه جوری بکنم که بتونم مثلا 3 تا تیشرت بخرم. خب این امسال اولین سالی بود که من کل 1 سالو هدفم کامل دنبال کردم، براش تلاش کردم و واقعا نوشتم. خیلی تاثیر داره این قضیه. به نظرم برید ویدیوها رو ببینید که من چطوری هدف گذاری کردم، اگه دوست داشتید میتونید انجامش بدید. الان قراره که واسه سال 2025 برنامه‌ریزی کنم. الان راجع به هدفهای 2025 هم نمیتونم چیزی بگم، هدف دارم تو ذهنم ولی خب نمیخوام در موردش حرف بزنم. امیدوارم سال 2025 هم
پر استرس و اینا باشه، ولی در آخر پربار باشه و ما تونسته باشیم به هدفمون رسیده باشیم. امیدوارم تو هم به اون مرحله رسیده باشی که بتونی برای خودت هدف گذاری کنی و برنامه ریزی کنی و واقعا براش تلاش کنی. ویدیو رو بیشتر از این طولانی نمی کنم، برم که هاتداگو درست کنم. الان دیگه هاتداگو فقط بذارم لای نونو بذارم توی فکر. آرمینم کمی هم داره میرسه. خیلی خوب شد که باهاتون حرف زدم. مرسی که تا آخر ویدیو اومدی. به امید موفقیت تک تکتون. شاد باشید و خدا نگهدار.